نفس بر آمد و کام از تو بر نمی آید. فغان که بخت من از خواب در نمی آید. در این خیال به سر شد زمان عمر و هنوز بلای زلف سیاهت به سر نمی آید. مقیم زلف تو شد دل که خوش سوادی دید و از آن غریب بلاکش خبر نمی آید. قد بلند تو را تا به بر نمی گیرم، درخت کام و مرادم به بر نمی آید. ز شست صدق گشادم هزار تیر دعا، ولی چه سود یکی کارگر نمی آید. بسم حکایت دل هست با نسیم سحر، ولی به بخت من امشب سحر نمی آید. کمین شرط وفا ترک سر بود حافظ، برو اگر ز تو این کار بر نمی آید.